شما خوب هستین؟ خوبی؟ قربون شما، ممنون. آقا لطف کرده اجازه دادیم که بیام از بیرون. خیلی ممنون. عزیز قربونت. عرض کنم به خدمت شما. سلام خدمت می‌بینندگان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. قبل از هر چیزی باید ازتون من فرمون صاحب خیلی صاحب میتونی به سیات آخر. سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. چند تا از بینندگان تقاضا داشتن که درخت و فنسالی که قبلا گفته بودم اونا نشون بدم، به خاطر همین با صاحب شیلات ماهی مزرعه ماهی صحبت کردم، ازش اجازه گرفتم تا اون درخت رو به ما نشون بده. این آقا هم صاحب شیلات ماهی هستش. سلام آقا شاهین. خوبی آقا؟ خوبی؟ شما خوب هستین؟ خوبی؟ قربون شما، ممنون. آقا لطف کرده اجازه دادیم که بیام از بیرون. خیلی ممنون. حالا اگر یه لطفی کنید درباره درخت با سی بیننده البگو توضیح بدید، خیلی ممنون تیبون عزیز. والا طبق نظریه کارشناسانی که از قدیم ثبت شده داخل میراث، قدمتش حدودی 1000 سال هست. 1000 الان میگن بیشتر از یه حرف، اما 1000 سال میگن قدمت داره. بعد این درخت، این جوانهایی که دورش زده اینا مال چند ساله، اما اون پشت حدودا این نزدیک 1500 سال دیگه قدمت داره. بعد خودش خود به خود آتیش گرفته. خود به خود آتیش گرفته. یعنی به خاطر جرما بود؟ نه اصلا این چنار میگه اصلا خودش یه چی داره، حالت داره که هر زمانش زیادتر میشه آتیش میگیره، گاز تولید. اینم بعد یه عرض کنم خدمتتون یه چون تو که تعریف کردن برا ما گفتن نظرگاه بوده. نظرگاه؟ آره. یعنی چی دقیقا نظرگاه؟ یعنی میومدن زیارت. آها، زیارتگاه بوده. بله زیارتگاه بوده، به خاطر همین. بعد یادا میگن آتیش گرفته، به خاطر همین طور شده. ارتفاع چقدره نمیدونی؟ ارتفاع بلندی این درختان که تا حدود یه 20 متر میشه، اما خودش 5 جوونه داشته. جوونه اول سمت چپ، سمت اونور، سمت اینور میرفت. 5 جوونه داشت. دور تا دورش جوونه زده از قدیم. حالا من یه فیلم برداری ازش ببخشید. فقط اینقدر بزرگیش باید بیام هلی بیام آقام که همه شو داخل یک کارت. واقعا درخت بزرگه، شاید داخل ویدیو معلوم نباشه ولی خب خیلی درخت بزرگه. هر چقدر من میام عقب‌تر درخت کامل داخل کات نمیافته. بریم از نزدیک هم ببینیم جای چه سوخته.
یعنی ما الان دقیقاً داخل خود درخت و متاسفانه به هر دلیلی آتیش گرفته. این درخت هم هر سال داره بزرگتر میشه. جوانهایی که زده حالا خودتون هم داریم مشاهده میکنید. هر چقدر من همش خیلی زخیمه قطب داره. آبی هم چی داریم لازم میکنین آب چشمه برمه که قبلا ازش برداری کردیم که دلیل تشکیل شهرستان لردگان هم همین آبه، آب چشمه بر. چیچو باشه. داخل ایرو علاوه چه محیط پرورشیده چند تا هم درخت کاشتن پرورش دانه درخت میوه، یه هم درخت آلویه، درخت جردو،
درخت انگور. حالا ببینم انگور داره یا نه. آره انگور داره ولی هنوز نرسیده. یه هم درخت سیب به احتمال زیاد. سلام آقا. غذای مخصوص ماهی هستش. حالا اگر باز بشید این مزرعه ماهی یکی از بزرگترین مزرعه‌های ماهی داخل شهرستان اردبیل که واقعا باعث رو بیه که چند تا خانواده از این طریق کسب درآمد کنن
مایه‌هایی هم که دیدیم اکثرا صادری بود توی استان‌های شمالی و خارج از کشور. خیلی جای قشنگیه. این مزرعه چند بخش داره، به چند قسمت تقسیم می‌گیره. قسمتی که باید بگیریم از ظروف بچه ماهی پرورشیده، بعدش سالونی که سرپوشیده بید، مایه‌هایی که موقع فروششونه و الان هم قسمت مایه‌هایی هستن که متوسطه، وزنشون متوسطه. حالا خودتون هم مشاهده کنید. عزیز قربونه. عرض کنم به خدمت شما ما مایی از سال اولی که تشریف بردیم تخم و تکثیر و این چیزاست. از اونجا تکثیر که کردیم مایی 1 گرم 2 گرم، بعد انتقال میدیم فوزهای بعدی میشه مایی 10 گرم 10 گرم به بعد انتقال میدیم این بر میشه مایی 100 گرم 100 گرم، بعد انتقال میدیم فاز 3 میشه مایی نیم کیلو. همینطور انتقال داده میشه میرسه به مرحله 4 فاز 4 که ماهی 1 کیلو میشه. ملاحظه کنید میشه ماهی 1 کیلو. اینا 1 کیلویی هستن درسته؟ این مرحله که رسید به بازار عرضه میشه. اون قسمت که سالون که سرپوشیده بود اون ماهی هم صادرات میشه، ماهی گوشت قرمز صادرات میشه. اونا صادرات میشه واسه بقیه استانا یا خارج از روسیه و اینجا صادرات میشه، عراق و روسیه. درسته. یعنی خارج از کشور اونا فقط همش اون خارج از کشور. نه من فکرم استان‌های شمالی هم میدیم. استان‌های شمالی اکثرا ماهی‌های سفید استفاده میکنن. ماهی گوشت قرمز استفاده میکنن، مگر نه ماهی صادراتیه، ماهی 2 کیلو به بالا، 2 تا 3 کیلو به بالا. وقت داخل آب سرد پرورش میدین یا آب گرم؟ آب چشمه است. آب چشمه برق. خیلی ممنون دستتون در خدمتتون. سلام خدمت بینندگان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. قبل از هر چیزی باید ازتون معذرت خواهی کنم که به همه نظرات و پیام‌های شما پاسخ میدم، چون همه کارهای کانال من تنهایی انجام میدم، فرصت کافی پیدا میکنم که به همه نظرات پاسخ بدم. چند تا بیننده از من پرسیدن که آقا چرا ماشین‌های داخل کشور ایران اکثرا سفید رنگه؟ شرکت‌های تولید کننده خودرو چون هزینه کمتری برای تولید خودرو انجام بده از رنگ سفید استفاده کنه که هزینه کمتر ولی سود بالاتری سیشو داشته، خاطر همین اکثرا رنگ ماشین از سفیده. بعضی آنشون چرا اتوبوس و مترو این چیزا داخل شهر وجود نداره. این شهر کوچیکه و
نیازی به اتوبوس و مترو نداره، ولی داخل شهرهای بزرگ هم مترو و هم ایستگاه اتوبوس داخلش وجود داره. و بعضی از بینندگان منو به دروغگویی متهم کردن که آقا حقوق $100 نیسته و $100 بیشتره. خواستم به بیننده عزیز بگم که در این ماه نسبت به ماه گذشته افزایش حقوق داشتم و به جای $100 $130 حقوق دانم که حتما پیش واردش داخل ویدیو نشون دیدم که مطمئن ما تا به حال از کسی پول تقاضا نکردم و همچین کاری هم انجام نیرم. پس دلیل نه چه دروغی به شما بینندگان عزیز بگم. متاسفانه از سوی چند نفر چند تا کانال اشاری مورد تهدید قرار گرفته و باید به اونو رسیدگی کنم. سهمی با رفت داخل کلانتری و از اونو شکایت کردم که اگر اتفاقی سیمون بیفته مسئولش اونو کن و تاوان پس کن. چند تا هم بیننده از اون پرسیم که آقا کشور ایران کشور صاف‌هسته یا نه؟ در جواب بیننده عزیزم باید بگم بله، کشور ایران کشور صاف‌هسته که فصل‌های بهار، تابستون، پاییز و زمستون داخلش وجود داره و تغییرات آب و هوایی شمال تا جنوب خیلی فرق داره. شاید جایی که برف و بارونه، جای در خیلی گرمه و برف و بارون داخلش وجود نداره. چیزی که باید به شما بینندگان عزیز بگویم اینه که مردان ایرانی برای گرفتن زن دوم باید حتما اجازه زن اول یا از دادگاه اجازه بگیرن که بتونن زن دوم بگیرن. در غیر این صورت دادگاه اونا رو مجازات میکنه. و دوستان دیروز داخل یوتیوب چند تا فیلم کانال اشاری داشتم نگاه میکردم، واقعا ناراحت شده بودم چون به خاطر پول داشتن بچهای خودشون اذیت میکردن، از اونا داشتن سوء استفاده میکردن. من برای بازدید کانال خودم اینا رو نمیگم، من فقط برای این میگم که دیگه اون بچه ها مورد آزار و اذیه واقع نشه. لطفاً اگر کانالی رو دیدین که داخل اون بچه‌های اذیت شدن اون کانال رو گزارش کنید و لغو اشتراک بزنید تا دیگر همچین کاری نکنید. از کاورهای از انگیز استفاده کنن که بچه خودشون رو میخوان ببرن ولی اون خانم اجازه نمیده، مادرشون اجازه نمیده. اصلا فقط بهتون بگم اینا همش دروغ. شاید الان واسه من دردسر درست بشه، ولی من بخاطر همون بچه‌هایی که دارن اذیت میشن وظیفه دارم اینا رو به شما بینندگان عزیز نمیخوام بیشتر از این اون بچه‌ها اذیت بشه. حالا اگر شد از داخل همین شهرستان مسابقه میکنم از چند نفر تا حقیقت ماجرا رو بفهمید آقا این کانال های اشاری واقعیت دارن یا نه. من نمیگم همه این کانال ها دروغن، نه، شاید بعضی هاشون هم واقعیت زندگی خودشون رو نشون میده ولی اکثرا دروغن. دوستان الان اومدیم بیرون شهر و چند نفری از من پرسیدن که زمان برداشت برنج‌ها داخل این منطقه چه موقعی؟ خواستم بگم که برنج‌های این منطقه اوایل پاییز درو میشن و قابل برداشت هستن. حالا خودتون هم مشاهده میکنین اینجا رو. اینا مزارع برنج هستن.
اون چند روز پیش به اون دختر قول دادن که واسهش دفتر مداد میبرن. الان میخوام برم چند تا دفتر خریداری کنم و تحویل اون دختر بدم. هوا هم داره ابری میشه و احتمال داره بارندگی هست. احتمال بارندگی هستش. چند تا از بیننده به ما تقاضا کردن گفتن بیا چپرپز نیمان نشون میدین. الان رفتم پیش خواهرم سوار ماشین شد چردان بی. ولی خب حالا چند تا از بیننده هم و گفتن بیا قبلا که داری از بچه ها داری سوء استفاده کنی. من به خاطر همیو داخل چند تا فیلم اخیر اونو نوردم. یه پارکینگ هم بودیم با یه تراش هفتاد و شیش 79
فرما. گوسه دل برو بالا تشت خیلی بارون زید. بارون زید او برت فرزنده ایم برسه که آخه که زنده ایم که او کلا خیس یعنی یش بارون میزه سعدان ازش من داخل شهر اصلا نزدی كلان يوم سكي بس يقول لك كلان او رفر يشريال بوسيدين بفرمایید داخل سوال بشین دست در نکنه زحمت چشیدید الان به چند تا دفتر اومد آدم میستر اون سیش دفعه قبلی تو من میگفتم بیام زحمت چشیدید دستی هم از آن توبی و خود باش سلام بخشید اختیار دارید بشین بفرما إنه رسيد وعد أنا لا تعرف شو هذا إيقاع أزيته وبيري يعني قوسته نار ريتين ترميت صاير بارون و شديد يوم ومن يزيرو؟ ها مرة داخل صاير شو جوز قوية ما نسيب أحسن سكني وصانة اللي بيني نامه قلنا يا كاغذ يا قلم بيو تابوز مثلا ميجني كلام فاش وبتوال هم بس خيس خیلی بارون زید الان باش راحتیم یا آها راحتیم خوبی خداش نیا بایزه همین الان بارونه چجورو گوسنده لرتی من قاش بارونه موجرو گوسنده با ایرو بیا الان یای چجوری اپرا بونجه هم اصلا کتابیا ما ها بگه قام علمو بیو آقا معلمی بتری زیاد خده؟ کتابته؟ اینو یه دورایی به نه سرپرستیش نکنید جلو سلام واقعا هوای رن خیلی خوب سرده شو خیلی سرده شو لذتمون ولی روزل بهتره ها روزل گرمی شو سرد مثلا یکی دیوارون زیده هنز خیلی شو هوا سردی بود تامه تسوی درست کنم بیارم نه زحمت ما چشم الان باید برم تسوی بخیری ما یه سر تو بزنم برم زحمت چشیری ما هم بشین بشین تام بیا بشین تام بیا بشین واقعا میره چورونه ها با گوسنده تابره واش بگو بیای چی تابره اما قامیر بگو تا بیای بگو معلم اومد بیو موجش کتاب بیای تمام تسوی درست کنم iyi ıslah edeceğiz. Babam bize isteğiyle Dona. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. حالت خوبه؟ سلامتی؟ خوبی؟ قربونت عزیز. سیدر خوبی؟ عزیز. سلامتی؟ ها؟ گرم بشین.
حالت خوبه؟ قربونت سلامت باشی. نزو آه، نمار الان خوبی؟ قربونت سلامتی؟ چه ببخشید جواب چه هوا از دیداری یا این خیلی هم بارون زده حسابی یه بارون خوبی زد در دفعه هم زنگ نمی مامان که بچه شو بدی پایده اما باید بریم روستا این پایده ها در زودتر بره بهتره کم هی هوا سرده بود الان خوبی؟ شما خوبی؟ سلامتی؟ چه خبر؟ زحمت چشید؟ خیلی دفتری بودی ها؟ شچیله در دنیا؟ میخوای اسمونه نمون شچیله است یه چی شچیله ایش در دنیا تویش اوریو پوچیه اسمه؟ شچیله سی شچیله موقع داره دستی زنک چی کنی؟ چه خبر؟ خوبی؟ چه؟ بهتری؟ خوبم بهتر مالم خدایا شکر و راحتیم با ما هم دست زن راحتیم هم باید گوسنده شد در گوسنده ایش درشدیم ولی خواهم برو شمال خواهم زمش کنم باید همون روستا خیلی روسته کنین یا پذیر تا نرید چی بوی یه عقد ساده عروسی نیست یه عقد ساده بازم خوبه یه عقد ساده خیلی بیننده هم خیلی به زنوبادی و اون خانم خیلی خششون بکن دست زنه که هم اسکانال تو سوی کانال چند حرف از نیست کینو سه چه دفعه قبلی چومم یا عمر و تو بپرسم همین قدش بالا چند اسمشه چند بر اساس فونشه بر اساس همین زینوز چکنو شد بیننده رم دست زنه که هایی ماما ایگی یه سر این زردی بی من پاپیله بیارش نشتش یه سر اینی بی همون بی من پاستا کو نه بیارم اونیش زردی بشی باش فرمایه بسار بخیر بخشم بخش زمانی که باید صحبت کنی اصلا خود میگوی بوی متشکرم صبح بخیر من گوشتم دستام چه حلقه دست نه انشالله خواه به زوسی روستا او رو اگر بیان بیم همون رو بهتره این اذیتی بیان بارون و بیاون و اونم شما بارندگی داره چی و لاغل از ذهن نبود بارون خوبی با چه بخیر نه بارون نه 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 شو بارون نداشته بودی؟ نه شو نه روز دیاره روز هوا شوست ولی سه شنبه شنبه خستوبه سه شنبه پس نه پس داره ساعت سه شنبه شنبه بارون پس ولی چه نمیخوام یا یه دنیای یه هم شچیلای شچیلا شوچیلا نوردی سی تا بریم آقا نه زحمت چشی سکن دستشم درد نکنه فرمود صبح بخیر صبح میتونی به سیعت آخر بدن داغ توی داغ سیمونه خوب آسای روی کوت رو آقا بران آقای دورا یا یه سردشت حالا باید برم سی شهر کورد منم نه کور بسته مثلا همینه ایمون با برم سی داره آموزش برش شاعر از دورو منم یه بونم کور ولی خیلی هم ده منطقه دورو دنید عجبی های منطقه خیلی ما خمو سردشت بهتره یه رنگ دارش بهتره هم امکاناتش بیشتره
آن دیده بود تا بولیده تماشته Ayvar kela, seçila. Hata var. Ya bu kas. Bir. Hadi. Sıkıntı ne yok ya? Staka bizi Bazen sıkı böyle. Sıkılan ya. Sıkı sıkı sıkı. متعامل اون کاش کنسیلیو یعنی گفتم ایتالیایی حرفی زی پسر کنم یا نجروبی یا نجرایی یا نجروبی یه چند تا دست یاد جفتن دیگه یا نجروب اما این کارش کرد این کارش کرد زحمتی بچشتر یکی دا نه ولا بش برم بیتاق چه خیشناسی بود؟ مندنیزش چی؟ نه ایدی چی کرشه؟ آها ایدی خیلی بگوش خیلی بگی مندنیز هم بگیسن خب اون نسیدم خیلی ها مرده واقعی گو یا ملچه سیگه با kitap şey. Sen işte mesela bizler kitap işe ders. Güzel değişik. Lezzetli doğru. Mesela yazılar çarşıda ama var kitap işe ders. این تازه به آن کارگر رو اون زمان کارگر رو اینطوری میسون یه زمان یه چشمه نگاه میکنه خیلی سخت خیلی سخت درسی مکتبی چند سال یه کاری کردن؟ دیگه نظرم یه 7-8 سال کار کردن که کنترل بودی ولی به اتهام میشه تمام بود یه ساعت اون مثلا نفت دلار مثلا من همون دلار تو مخزن دلومه نفت دلومه چیزی یعنی خراب یا؟ نه سن افتتاح شدن بعد دلومش شدن همانش خیلی خرابه بیدی چی خرابه شده؟ اینه بیشتر چپونه داره بیشتر میشه واقعا بیکاره سمید را نمید قدیم تاریخی خراب شد چرا؟ نه سراغ خریده رو میداشتی چکن نه مگم نه اگر این طبقه بچه نفسی یعنی اون بازارده حالا رفت زنه خراب خیلی برای تای اصرونه دست دارده که خیلی ممنون بودی باسی اصرونه درست کسی خدا؟ عزیزی دست زحمت کشید بخش خدا دست در نکنه خدا سلامت بشوی ابوالفضل خونه خانم راحتی؟ باشی که زره تو؟